سلام به همه. امروز میخوام راجع به یک پدیده خیلی جالبی صحبت کنم که شاید دغدغه خیلی پدر مادرای امروزی باشه و اون این که ما الان بیشترین شهریه و هزینه رو برای کلاس‌های بچه‌هامون میدیم. کلاس زبان، کلاس موسیقی و خیلی چیزای دیگه. حالا از اینکه مامانا شدن اسنپ و راننده تاکسی و هی ببر و هی بیار و اینا بگذریم. اما عزیز دلم، معلم گل من، شمایی که مثلا معلم ریاضی بچه من هستی یا معلم موسیقی یا زبان بچه من هستی، چرا فکر میکنی کار شما رو من باید تو خونه انجام بدم گل من؟ و چرا انقدر خودتون رو لوس میکنی؟ دیدم که یکی از مربیا بر ما تو گروه مامانه نوشته چرا با بچه ها کار نمیکنین؟ ناراحت شدم. چرا ویدیو نمیفرستین؟ عزیزم مگه ما بیکاریم؟ مگه اینا بازیگرن صبح تا شب ما بخوایم ازشون ویدیو بگیریم و برای شما بفرستیم که شما خوشت بیاد؟ بعد شما چیزی که یاد ندادی یا ما بخوایم بهش یاد بدیم؟ شما معلمشی یا معلم موسیقیش؟ مامان ناراحت شدم، ما بیشتر باش کار کنی اینو یاد بگیره. گل من، ما به شما پول دادیم، چرا من باید باش کار کنم؟ مگه من موسیقی دانم؟ بچه من بردمش کلاس. یکم بیشتر به خودتون بیاین. وظیفه مامانا این نیست. بعد یه سری مامان آماده به خدمت سریع هنوز بچه ها کیفشون نداشتن زمین ویدیوهاشون میرسه. عزیزم خب همون رو برای شما کفایت میکنه. با ما چی کار دارین؟